اگه از من بپرسین میگم خوشمزه ترین ترشی سیره، خصوصا اگه به سبک شمالی درست بشه. سیرها رو بشورید، داخل صافی بریزید و اجازه بدید کامل خشک بشه تا کپک نزنه. سیرها رو داخل ظرف مورد نظر بریزید و لابلای اونا آلوچه هم بذارید. روی سیرها 2 قاشق غذاخوری شکر سفید، 1 قاشق غذاخوری گلپر آسیاب شده و 2 قاشق غذاخوری نمک بریزید. در نهایت با سرکه ظرف رو پر کنید و درش رو ببندید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. برای ظرف دیگه سیر و آلوچه بریزید. مقداری شکر سیاه، و تا انتهای ظرف به همین ترتیب پر کنید. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. یک قاشق گلپر، 2 قاشق نمک و در نهایت سرکه. کاملا پر کنید و درش رو محکم ببندید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. برای ترشی حبه سیر هم اول سیرها رو حبه کنید و پوست بگیرید و داخل ظرف مورد نظر بریزید. چند تکه شکر سیاه هم لابلای سیرها بذارید. نمک، گلپر و در آخر سرکه. درش رو ببندید. 6 الی 7 ماه زمان میبره تا این ترشی شمالی خیلی خوشمزه برسه. حتما درست کنید، واقعا معرکه است. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.